در طول دوره بارداری مادر و جنین تغییرات هورمونی و فیزیکی خیلی زیادی رو تجربه میکنن که تغذیه نقش اساسی توی اونها داره و اگه ما حواسمون به غذا نباشه میتونه مشکلاتی برای ما ایجاد کنه. توی این ویدیو میخوایم 4 تا از مهمترین مواد مغذی که حتما مادران باردار در طول دوره بارداری باید مصرف کنن رو با هم بررسی کنیم. خب همونجور که میدونید در طول دوره بارداری نیازهای تغذیه ما افزایش پیدا میکنه، جوری که اصلا قدیمی‌ها میگن شما باید اندازه 2 نفر غذا بخورید، ولی خب به این شدت هم نیست. بیشتر نیازهای ما توی 3 ماهه دوم و سوم هست که افزایش پیدا کنه و اون افزایش نیازهای مواد مغذی رخ بده. ولی خب 4 تا از مهمتریناش امروز می‌خوایم بررسی کنیم. اولین و مهمترین فاکتوری که باید بهش دقت کنین فولیک اسید هست. فولیک اسید انقدر مهم هست که اصلا پیشنهاد میشه به مادرانی که قصد بارداری دارن از 3 ماه قبل شروع کنن مکملیاری شدن با فولیک اسید و مکملش رو مصرف کنن، چرا که کمک میکنه از نقص‌های عصبی در جنین جلوگیری بشه. علاوه بر اینکه شما میتونید منابع غذاییش هم بخورید. حالا منابع غذاییش مثل سبزیجات برگسبز هست، حبوبات هست، گروه گوشت هست، ولی اون مکملیاری هم حتما مد نظر بگیریم. دومین ماده مغذیمون میشه آهن. چرا که در طول دوره بارداری ما افزایش حجم خون داریم برای خون رسانی و اکسیژن رسانی به جنین و این افزایش حجم خون خب نیاز داره به اینکه گلبول ساخته بشه و نیاز به آهنمون افزایش پیدا میکنه. حتی ما توی 3 ماهه همون اول دوم سوم هم ممکنه مکملیاری با آهن توسط پزشک حالا زنان یا متخصص تغذیه برای شما انجام بشه، ولی خب منابعش هم بدونیم. منابعش هم میشه گروه‌هایی مثلا گروه گوشت‌ها، گروه حبوبات، سبزیجات برگسبز، اینا هم کمک کننده است. فقط نکته‌ای که باید در نظر بگیرید هر موقع می‌خواید منابع آهن استفاده کنین، اگه بتونین منابع ویتامین سی مثل نارنج یا لیمو هم در کنارش استفاده کنین، کمک می‌کنه که اون جذب آهن خیلی خیلی بیشتر بشه. سومین ماده مغذی مهممون میشه کلسیم. کلسیم خب نقش مهمی توی استخوان‌سازی و رشد جنین داره و حتما توصیه میشه که منابع اون مثل لبنیات یا برخی سبزیجات مثل بروکلی یا حالا مثلا ترکیبات دیگر استفاده کنین. ممکن است برخی از مادرها نتونن لبنیات رو خوب استفاده کنن، حالا لاکتوز اینتولرنس هستن، نمیتونن، یا مثلا به پروتئین شیر ممکنه حساس باشن. ما برای این مادرها حتما توصیه میکنیم که از مکمل‌های کلسیم استفاده کنن، چرا که یکی از مهمترین مواد مغذی. و آخرین ترکیبی که خیلی برای ما مهم میشه پروتئین هست، چرا که در تمام فرآیندهای بارداری، یعنی از سنتز، از رشد جنین، از رشد استخوان و همه اینها ما نیاز به پروتئین داریم. و پروتئین ها اینکه کدومش خوبه کدومش بده ما یه ویدیو جداگانه قبلا رفتیم، لینکشو بالا قرار میدیم اگه دوست داشتین اون ویدیو رو ببینید. ولی به طور کلی منابع پروتئین های خوب میشه گروه گوشت ها، به خصوص گوشت های کم چرب، از اون ور تخم مرغ، لبنیات، همه اینها کمک میکنن که اون عضله سازی و رشد جنین خیلی خیلی خوب اتفاق بیفته. به خصوص در 3 ماهه دوم و سوم بارداری نیاز به پروتئین ما خیلی افزایش پیدا میکنه. ترکیبات دیگه هم هستن مثل حالا کولین یا مثلا برخی از ویتامین های دیگه که میشد در مورد اونها صحبت کرد، ولی خب دقت کنید مهمترین اصل تغذیه در طول دوره بارداری تنوع و تعادل هست، یعنی شما بتونید از تمام مواد غذایی به قدر کافی میل کنید.